سلام رفقا، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره با هم به یک گشت و گذار خودمونی بریم توی یکی از جاهای باحال و سرسبز رشت، یعنی پارک دانشجو. اگه اهل رشت باشی یا حتی یه بار اینجا اومده باشی احتمالاً اسمش به گوشت خورده، ولی اگه نه قول میدم این ویدیو آخرش وسوست کنه یه سر بهش بزنی. جالبه بدونی این پارک رو شهرداری رشت تقریبا تو سال 1377 ساخت تا مردم برای تفریح، ورزش و خوشگذرونی بیان اینجا. مساحت کل پارک حدود 70,000 متر مربع است و فضای مناسبیه برای بچه‌ها، افراد میانسال، ورزشکارا و حتی عاشقای سکوت و طبیعت و ماهیگیری. اما یه چیز هستش که پارک دانشجو رو خاص‌تر میکنه. یه آبگیر طبیعی خیلی خوشگل درست وسط پارک. این آبگیر در کنار زیبایی امکان قایق سواری تفریحی و ماهیگیری رو در فضای شهری فراهم میکنه. البته که بیشتر وقتها قسمت قایق سواری تعطیل و کار نمیکنه و ماهی هم نسبت به چند سال پیش به خاطر آلودگی آب و هوا بسیار کم شده. وسعت کل این استخر حدود 230,000 متر مربع است. یعنی یه فضای وسیع و دلباز که واقعا زیبایی پارک رو دوچندان کرده. یک موج ساعت کوچیک هم در این پارک وجود داره که شاید در نگاه اول ساده به نظر بیاد، ولی در واقع ماکت از موج ساعت معروف میدان شهرداری رشت هستش. یه جور ادای احترام به نمادهای قدیمی شهر. اینجا دستینیشنز آف پرشیاس و خوشحالم با یک ویدیو دیگه در کنارتون هستم. اگه به سفر به نقاط دیدنی ایران و به خصوص شمال ایران علاقه دارید یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید تا سفرهای آینده ما رو از دست ندید. تا آخر ویدیو با من باشید، قراره در کنار هم کلی صحنه‌های قشنگ ببینیم و با حال و هوای این پارک زیبا بیشتر آشنا بشیم. نه بقولم دو قبله آقا دو دیده جفته داره اینجا چهار داده دو شیش جفت دو شیش حتی هایده شدیم تو هم بود فعلا تو عقب
پنج تلفن یکی رو داره.
آفتاب نگاه کن آفتاب آدم اذیت می‌کنه یه چنده مثلا فکر کنم کل گیران حریف بدون هیچ پوشی بدون هیچ بدیدی نه یه حرف میزن ولی هفته بعدش آزاد میشه.
دوشنبه